اینم از سومین صحنه از داستان پشتی که عجله داشت. بچه‌ها، آموزش همه این حیوونا و درخت‌ها رو توی کانال میتونید پیدا کنید. از نقاشی لذت ببرید. میتونید حدس بزنید داستان در مورد چیه؟ اگه دوست دارین داستان رو بدونین، منو سابسکرایب کنید. آخر هفته منتظر درست کردن کتاب و کامل شدن قصه باشید.